اینا تا چند سالگی سلطانن شما میگین؟ تا 7 سالگی. تا 7 سالگی. این فعلا سلطانه. حواستون به این سلطان باشه. البته من از صاحب سلطان خواهش کردم که اگر خیلی سلطان شلوغ کرد سلطان از خارجش کنه. البته من با اجازه حاج آقا و پدر مادرم و سایر بزرگترا باید بگم که ایشون تا 7 سالگی سلطانن، بعد وارد مرحله ولی فقیه میشن که تا 70 سالگی ادامه پیدا میکنه. اسمشون سید علی الحسینی الخامنه‌ای. بله بله. نه من از همکاران عزیز خواهش میکنم که صبوری پیشه کنن، چون این که من دارم میبینم استودیو رو میذاره رو سرش. ماشاءالله. امشب میزبان خانواده روحانی هستیم که با آداب و عادات زندگی اونها آشنا میشیم. معرفی میکنم جناب آقای محمد صادقی. سلام علیکم. خیلی خوشم. سلام علیکم. حال جناب عالی چطوره؟ سلامت باشید. خداحافظ. آقای صادقی در سطح 4 حوزوی تحصیل کردند و از قرار معادل سازی میگن، معمولا به شما دکتر میگن دیگه. آره؟ خدا نکنه. چرا؟ چون بعد ناچار میشیم به کار درمان بپردازیم. ما همون شیخی برامون خوبه دیگه. آها خیلی خوب. البته حاج آقای ما شکست نفسی میکنن، ایشون دکترن، خیلی هم دکترن، تو حوزه تزریقاتی دارن، به خاطر همینم بر و بکس حوزه بهشون میگن حجت الاسلام انسولین. ایشون حجت الاسلام به تعبیر رایج هستند و از نظر دانش سطح تحصیلاتشون معادل دکتری است. همسرشون خانم زینب طیبیان. یادم رفت سلام کنم. با سلام به ارواح طیبه عمت، چی بود؟ ارواح عمه طیبه یا عمه طیبه و طاهره. اصلا ولش کن، هرچی حاج آقامون بگن، البته به اذن ولایت. و بعد دختر خانومشون سرکار خانم زهرا صادقی هستند که سلام عرض میکنم خدمتشون. خیلی خوش آمدید. حال شما خوبه خانم؟ میتونم خواهش کنم بلندتر صحبت بفرمایید؟ وا چه دریده، همین قدم که صدامو میشنوی از سرت زیاده. ولوم ما دست حاج آقاست. حاج آقا ولوم بده. الان چون فکر کنم خیلی پیش از این هیچ خانومی با پوشیه یا روبنده در تلویزیون فکر میکنم که حضور نداشته یا خیلی خیلی نادر بوده. میتونم بپرسم که مبنای شما برای این شیوه پوشش چیه؟ مبنای ما تعبیر مقام عظمای ولایت از سربازان گمنامه، به این صورت که من به عنوان سرباز ولایت مدار میتونم همه رو ببینم ولی هیچکی نمیتونه منو ببینه. البته فواید پزشکی هم داره. پوست آفتاب نمیخوره، آسیب نداره. آره این هست. فواید دیگه هم داره. با این لباس راحت میشه بخور کرد. بعد تو این هوای آلوده نقش ماسک هم داره. در برابر عطسه و آبریزش بینی هم نقش فعالی ایفا میکنه. جلوی اشعه ایکسی که از چشمای دشمنای نظامم ساطع میشه هم میگیره. این مستنده؟ بله مستنده. سندش هم 3 دنگش به نام آقامونه، 3 دنگش هم به نام آقا مجتبی. خانم زندگی با یه روحانی و یه طلبه چطور زندگیه؟ زندگی با یه روحانی کلاً 2 جنبه داره. یه جنبش به طول جیب علما برمیگرده که الحمدلله تا زیر زانوشونه، اما خود این لباس فی نفسه زندگی رو خیلی برای ما هیجان انگیز کرده. یه روز حاج آقا میاد با چشم باد کرده، یه روز میاد عمامه‌شو انداختن دور گردنش، یه روز میاد نعلینشو کردن تو دهنش. خلاصه شما فیلم بعد از ظهر سگی رو دیدین؟ این عین زندگی ماست. تنها فرقش اینه که واسه ما فقط بعد از ظهرش سگی نیست، از صبح علی طلوع شروع میشه تا بوق سگ. فوش و فضیحته که به حاج آقا و عهد و عیالش میدن. چرا درس حوزه میخونین؟ والا به خاطر اینکه به دشمنای نظام ثابت کنم زنای ولایت مدار هیچی از مردان مدار ولایت کم ندارن. مرکل میره صدر اعظم میشه، اشتون میره رئیس میشه، منم میرم آیت الله میشم تا چشتون درات. حالا شما چطوری خودتون رو با همین عادات رایج تطبیق میدین؟ مثلا رابطتون با تلویزیون، رابطتون با اینترنت، با سایت، با ماهواره، اینا چجوریه؟ چون ماهواره میگم ماهواره شبکه مذهبی هم داره. یه وقت فکر نکنید ماهواره همش اونجوریه. چه چیزا؟ چه حرفا؟ ماهواره؟ اینترنت؟ حاج آقا و این حرفا؟ من اصلا اولین بار اسم اینترنت رو میشنوم. بریم اینترنت چیکار کنیم؟ حساب فیسبوک باز کنیم، بعد تو والش عکسامونو بذاریم، بعد عکسامونو شیر کنیم، پست بذاریم، منتظر لایک ملت باشیم. ماهواره هم که اصلا نگاه نمی‌کنیم. یعنی اصلا دوست ندارید ببینید؟ وا ماهواره میخوایم چیکار؟ حاج آقای ما خودش ماهواره سرخوده. درسته عرب سطو نمیگیره، اما جاش خودش سیاست داره، کیاست داره، نجاست داره، بشقاب سرخوده، رسیور سرخوده، منقلیزاسیونش هم که ماشاءالله همیشه ورتیکاله.
این آخرین سوالم توی این نوبت زهرا خانم، شما ممکنه بفرمایید که تفریحتون تو خونه پدری چی بوده تا گفتین شما 13 سالگی ازدواج کردین؟ 12 سالگی. تا 12 سالگی تفریح و تفننتون تو خونه پدری چی بوده؟ چیکار می‌کردن آقا؟ تفریحامون که به یمن وجود پدر روحانیمون خیلی خوب بود. تخت نرد میزدیم، چاربرگ میزدیم، بابامون لیلاجه. پنجشنبه شبا هم بابامون ادای مقام عظمای ولایت رو در می آورد، ما میخندیدیم. ما هم ادای خجسته خانم رو در می آوردیم، بابامون میخندید. خانم بزرگترین عیب ایشون چیه ببخشید؟ والا بزرگترین عیب ایشون قیافه غلطشونه. و از محسنات بارز ایشون اگه بخوایم بگین؟ احترام به حقوق زنان، جوری که جناح چپ فمینیستا چند بار میخواستن ایشونو بدزدن. اگر بخواین همسرتون رو به اقتضایی تنبیه یا تأدیب کنین چه میکنین؟ اگه بخوام تنبیهشون بکنم، شب با عمامشون بچه رو لاستیکی میکنم، فردا میذارن سرشون تا شب عذابن علیما. سپاسگزارم از حضورتون. کسب اجازه میکنم برای خدا. سپاسگزارم. مطلبی هست سرکار خانم بفرمایید. والا مطلب آخر من درباره مقام عظمای ولایت. به قلبم گفتم تو چقدر به عشق ولایت میتپی. قلبم گفت کار من خونرسانی به اعضای بدنه، از این سوالای چرت و پرت از من نکن. حاج آقا ولومو کم کن.